اشفع لنا یا وجیه یا وصی الحسن والخلف الحجة أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله وقت طلب حاجت خواسته هامونو بگیم حاجاتمونو طلب کنیم اول خواستمون فرج مولامون امام زمان حجت ابن الحسن علیه السلام خدایا به سوز دل ام جانش زینب کبرا سلام الله علیها همین الان امر فرجش اصلاح بفرما خدایا موانع ظهور و فرج و قیامش هرچه هست برطرف بفرما خدایا همین الان با مژده ظهور و فرجش قلب نازنینش شاد بفرما با دست با کفایتش مهمات دنیا و آخرت هممون رهبر عزیز و والا مقام